سلام دوستان، امروز قراره یه نکته بسیار جذاب و کاربردی در رویت داشته باشیم در مورد ویو رنج. پس بیاین داخل رویت که با هم یاد بگیریم. در این جلسه میخوایم آپشن ویو رنج رو با هم بررسی کنیم و تمام نکاتش رو یاد بگیریم. در داخل پراپرتیز وارد ویو رنج میشیم و ادیت رو میزنیم. اینجا یه گزینه‌ای با نام شو داره. اینو باز میکنیم. همینطور که قبلا براتون توضیح دادم، ویو رنج برای هر سطح متفاوته، یعنی برای لول های مختلف شما ویو رنج متفاوت دارید. دوستان، ما در ویو رنج با 5 تا گزینه روبرو میشیم که بیایم با هم دیگه بررسیشون کنیم. کات پلین که محل برش نقشمونه، که همون برش 1/3 که توی اتوکد و نقشه های دستی رسم میکنیم که اینجا روی 1/20 کات پلین همون رو کشیده. باتم نهایی ترین قسمت دید ما رو نشون میده که شما میتونید روی لولی که روش قرار دارید تنظیم کنید و میتونید روی لول های زیرین هم تنظیم کنید. حتی روی unlimited میتونید بذارید، یعنی آخرین نقطه موجود در سایتتون رو میتونید اینجا داشته باشید. اون موقع دیدتون رو از این قسمت ویو دپس هم میتونید تنظیم کنید. هر تعداد طبقه‌ای که در زیر این لول داشته باشیم ما میتونیم روش قرار بدیم، ویو دپسمون رو تنظیم کنیم، حتی میتونیم روی unlimited بذاریم و به تمام طبقات زیرین دید داشته باشیم توی پلانمون. یه دونه گزینه هست به اسم تاپ. تاپ یعنی بالاترین حالت ویو رنج رو به ما نشون میده، یعنی هر المنتی که تا ارتفاع 2 ما رسم کنیم در این پلان دیده میشه، در پلان طبقه اول. ولی اگر بالای این ارتفاع رسم بشه دیگه ما دید نداریم بهش، از دید ما خارجه، یعنی از ویو رنج خارجه. پس به اینها توجه کنید. بهتره که این 3 تا گزینه رو تغییر ندین و این مورد رو به خاطر داشته باشید که تاپ رنج از کات پلین رنج ارتفاع بیشتری داره. در نتیجه اگر بیایم ما یه ارتفاع پایین تر از برشمون بهش بدیم، مثلا بگیم برو روی 1 متر و اپلای بزنیم، به ما ارور میده، میگه برش بالاییمون نمیتونه از کات پلین کمتر باشه. اینو یه بار کنسل میکنیم، دوباره وارد ویو ادیت رنج میشیم. از همیشه این مورد یادتون باشه که عدد تاپ بزرگتر از کات پلینه و باتم هم همیشه زیر این، یعنی اصلا دسترسی بالاتر به ما نمیده، لول های زیری رو همیشه به ما میده و بهترین حالت اینه که در هر لول ویو اون لول رو داشته باشیم، ویو زیریش رو نه، مگر اینکه بخوایم عمق بیشتری رو دید داشته باشیم واسه پیک کردن چیزی که بیایم که از ویو دپس تنظیم کنیم و بذاریم توی طبقات زیری یا unlimited تا بتونیم دسترسی بیشتر، دید عمیق‌تری نسبت به پروژه داشته باشیم. ولی نهایتاً بهتره که روی لولی که هستیم ویو رنج رو تنظیم کنیم. برای تحویل بروش و شیت بندی بسیار لازمه و کاربردیه و شما میتونید که کار اصولی و اجرایی تحویل کارفرما بدید. نکته دیگه میخوام راجع به ویو رنج خدمتتون عرض کنم. خب میریم یه دونه پنجره اینجا رسم میکنیم، دوپلیکیت میگیریم. یادتون باشه همیشه دوپلیکیت بگیریم. مثلا 60x60 کوچولو، یا اینکه نه اصلا عرضش زیاده. یه پنجره عریض داریم. اوکی. اوکی که کردیم، میایم سیل هایتش رو میذاریم روی 2.5. اوکی، پنجره رو قرار میدیم. مثلا برای این سرویس یه پنجره با این مشخصات داریم. همینطور که میبینید یه وارنینگ به ما میده که المنتی که اینجا رسم کردید در این ویو قابل دیدن نیست، ولی وقتی میرین وارد 3D میشین میبینیم که پنجرمون اینجا حضور داره. ولی
در لول 1 ما اینو نمیبینیم. چرا؟ چون در این لول ویو رنج همونطور که الان دیدیم روی نگاه کنیم تا ارتفاع 2.28 نشون میده و هر المنتی بالاتر از این رو دیگه نشون نمیده، یعنی دیدی بهش نداریم. اگر بخوایم از اینجا کل ویو رنجمون رو تغییر بدیم، تاثیر کلی توی برش پلانمون میذاره و باعث میشه که پلانمون برش پله ها دچار مشکل شه. پس بهتره که به تنظیمات این دست نزنیم. اینو میبندیم. یه راهی بهتون پیشنهاد میدم که تو این پلان بتونین پنجره‌تون ببینین یا المنت هایی که بالاتر از ارتفاع تاپ ویو رنجتون قرار دادید رو بتونید در دسترس داشته باشین. حالا فعلا من اینجا پنجره گذاشتم، درسته؟ میایم وارد ویو میشیم، پلان ویو رو باز میکنیم و از قسمت پلان ویو میریم پلان ریجن رو میزنیم. یه دونه مستطیل پیک میکنیم و محدوده پنجره رو انتخاب میکنیم و اوکی میکنیم. همینطور که میبینید تنها ادیت که ما بهش دسترسی داریم در این گزینه ویو رنجه. ادیت رو میزنیم. این ویو رنج فقط مخصوص این محدوده‌ای که ما مشخص کردیمه و به بقیه پلان هیچ کاری نداره. پس میایم تاپش رو تغییر میدیم و میذاریم روی 300. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم و ما پنجره رو در پلانمون داریم و ویو رنج کل پروژه هم تغییر نکرده، سر جاش باقیه و ویو رنج این قسمت رو ما تغییر دادیم. ممکنه المنت های دیگه هم باشه که ما بخوایم توی این فضا ببینیم، مثل نمیدونم سقف‌های کاذب طرح خاصی داره که ما یه قسمتش رو میتونیم اینطوری بیایم ویو رنج رو محدودش رو مشخص کنیم، یه باندری خاصی در نظر بگیریم و اون قسمت رو نشون بدیم و توضیحات لازم رو در باکس کنارش بنویسیم. خب دوستان، به پایان این جلسه از آموزش رسیدیم. در این آموزش یاد گرفتیم که چجوری ویو رنج رو تنظیم کنیم و ویو رنج قسمتی از پلان رو بدون اینکه هیچ تغییری در ویو رنج کل پلان بدیم تغییر بدیم و در پلانمون داشته باشیم. دوستان لطفا کانال الهام آرکن لایف رو حتما سابسکرایب کنین، چون آموزش های رویت رو به صورت کاملا رایگان و آپدیت و به روز تقدیم شما میکنم. پس با من همراه باشید، لایکتون نره، شیر یادتون نره. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.